ببینین، من سالها پیش، شاید بهتون میگم 30 سال پیش، بیشتر، 36 سال پیش، وقتی که اصلا وارد پیچیدگی دنیای روانشناسی شدم، متوجه این موضوع شدم که اکثر ماها کارهای ناتمام کودکی و نوجوانی، مسائل مادر پدرمون، مسائل مادر پدرمون با مادر پدرهای خودشون، مسائل هفت جد و آبادمونو که رو ما اثر میذاره ور میداریم با خودمون، میاریم توی روابطمون با هم دیگه، میاریم توی روابط دوستی هامون، میاریم توی روابط دوست پسر دوست دختریمون، میاریم توی روابط کاریمون، میاریم توی روابط اجتماعیمون، میاریم توی رابطمون با خودمون، با بدنمون، با روح و روان و کار خودمون و زندگی خودمون و اهداف خودمون. تمام اینا تبدیل میشه به یک چیز کلاف سردرگمی که وقتی ابزار جدا کردن و حل کردن اونها رو هیچ کس به ما یاد نداده باشه، مادر پدر بدبخت و بیچاره ما که خودشون هیچ روانشناسی که بلد نیستن، تراپی که نرفتن، کمکی که نگرفتن، کارگاهی که نرفتن، کتابی که نخوندن، درمانی که نشدن، بعد ما توقع داریم اون بیچاره ها چیزی به ما یاد داده باشن که ندادن. ما خودمون سردرگم، هی میریم تو رابطه های مختلف، به در و دیوار میخوریم، بیشتر آسیب میبینیم، آسیب میزنیم، میایم بیرون، از دست اون عصبانیم، از دست خودمون عصبانیم، قربانیم و خشمگین و زخم خورده، دوباره میریم توی رابطه دیگه، زخم میزنیم، زخم میبینیم، دوباره میایم بیرون، میگیم اه مردا احمقن، اونا فکر میکنن ما احمقیم، اونا آسیب میبینن، ما آسیب میبینن، دوباره میریم توی رابطه دیگه، دوباره بد، دوباره خراب، دوباره میایم بیرون. بعد این دفعه راه حلمون که اصلا دیگه توی هیچ رابطه ای نمیرم. خب اینم که مشکل ما رو حل نکرد که. خب جنس مخالف تبدیل میشه به یه آدم بیشعور بدبخته که دوستش نداریم، که باید همش گارد بگیریم در مقابلش، یا باهاش گارد بازی بکنیم، یا یه کاری بکنیم خسته نشه، یه کاری بکنیم دروغ نگه، یه کاری بکنیم سرمون کلا نره، یه کاری بکنیم آسیب نزنه، من آسیب نزنم. خب اینا همه بازیاییه که هیچ کدومش کار نمیکنه. من برم بفهمم با خودم چه چمدونی پر از درد و آسیب از نسل‌های قبلی با خودم آوردم اینجا، بعد یاد بگیرم که اصلا جنس مخالف من چجور موجودیه، من اصلا باید با این موجود چجوری رفتار بکنم، چجوری درد اونو بفهمم، بعد خودم چجوری باید مسائل و مشکلات گذشته خودم رو حل بکنم. متوجه هستی؟ اینا رو باید بتونم حلشون بکنم.